ناراحتی الانت مثل همون روزیه که بدن بیروح خاله شکفته رو دیده بودی. به من بگو چی شده؟ حس میکنم انگار همون روز دوباره برام تکرار شده. امروز یه بار دیگه مامان من تو این خونه مرد. دلم خیلی براش تنگ شده، خیلی. من نمیفهمم چطور میشه انقدر دلتنگ کسی بود. من درکت میکنم. درد جدایی از مادر